از این مارخوار اهرمن چهرگان، ز دانایی و شرم بی بهرگان، نه گنج و نه تخت و نه نام و نژاد، همی داد خواهند گیتی به باد. از این زاغساران بی آب و رنگ، نه هوش و نه دانش نه نام و نه ننگ، شود خوار هر کس که بود ارجمند، فرومایه را بخت گردد بلند. پراکنده گردد بدی در جهان، گزند آشکارا و خوبی نهان. چنین گفت موبد که مردن به نام، به از زنده دشمن بدو شادکام. به جایی که کاری چنین اوفتاد، خرد باید و دانش و دین و داد. به جایی که پرخاش جوید پلنگ، سگ کارزاری نیاید به جنگ. ز آواز ما کوه ویران شود، هژبر دلاور گریزان شود.